بسیار مشکل میباشه. تاکسی بسیار قیمت است. به طور مثال اگر 50 مایل دور باشه پانتون شما یا جایی که شما زندگی میکنین و 50 مایل دور باشه، تاکسی شاید $200 بگیره از شما و بس هم شاید نباشه. دیگه این مهم است که شما همراه دیپارتمنتی که صحبت میکنین، دیپارتمنتی که شما درس اونجا میخوانین، همراه از اونا تماس باشن قبلا و بگن که چه وقت شما میرسین. یک شماره تماسی داشته باشین از اونا که اگر خدا نخواسته یکی از پروازایتان، چون که پرواز زیاد میباشه، یکی از پروازایتان اگر دیلی میشه که اونا رو شما در جریان بگذارین تا اینکه در میدان کسی باشه شما را چی کنه، پکاپ کنه. و دوستایی که نیویورک خصوصا بخشای شمالی یا مرکزی نیویورک میاین، مشکل نیست. اگر از دیپارتمنتان کسی نبود و ما بیکار بودم، باز ما میتونم پکاپتان کنم، مشکل نیست. اما عموما دیپارتمنتی که شما درس میخوانن اونجا یک یا دو والنتیر میباشن. اگر پانتونایی که بجت ندارن یک کسی را باعث اینترنشنال استودنتس افیر پوینت آف کانتکت مقرر کنن، اونا پول نداشته باشن، باز شاگردای داخلی آمریکا که بخش همین پروگرام شما میباشن، اونا باز والنتیرلی میخواین مثلا کمک کنن که بیاین میدان هوایی شما را پیک اپ کنن. بسیار مهم است که کسی بیاد شما را پیک کنه، به خاطر که ما نمیخوایم که شما خدا نخواسته $200 از جیبتان تاکسی مصرف کنید. خب به نظر من بخش پوینت نکته اولی که میگفتیم ما قدر بود. فعلا از آقای عبدالله سادات خواهش میکنم که اگر مایکای شما را بتونن آن کنن تا اینکه اگر شما سوالی داشته باشن در این مورد. بله. اگر کسی سوال داشته باشه میتونه که چی کنه. Muted. Unmuted. میشنوی آزمره؟ چه شما مقصود؟ بله. بله واسطه خب اینان گفتم کسی که اگر چی داره سوال داره میشه که یا نشته کنه یا مو ریز هنده بزنه که ما مایک شان کنیم. خب بسیار خوب. دوستا اگر شما سوال داشته باشین میتونن بالای ریز هند کلیک کنین و اونا باز شما میتونن با سوال کنین. فکر نکنم که سوال داشته. آقای فیصل ظاهر. خوش. بله مهربانی. آقای فیصل نوبتم خالی هستن. آقای فیصل اونا مایک خود از طرف خود میوت کردن. خب بگین که از طرف خود مایکشان ان میوت کنن. آواز ما میشنوید؟ ان میوت شد. بله آقای فیصل ظاهر. سوال نداشتم، فقط میخواستم یک موضوع را اضافه کنم در رابطه با می فرمی که استاد گفتن. بله که به خاطر که کیشر که انتقال میتین اوجا باید دکلیر شوه اگر از 10,000 بالاتر میباشه. بله. پس شما گفتین که میتونین هر مقدار پول را انتقال بدین. بله. فقط به خاطر دوستایی که چیز را میخواستم اضافه بکنم که بله میشنوین؟ آوازتان که قطع شد. بله مهربانی. میشنوین آواز ما؟ میشنوم. بله مهربانی.
کمک روشنی بتم این که گفتن هر مقدار پول را میتونن اونا برای خود انتقال بدن. فقط که فکر میکنم در قانون که از $10,000 بالاتر امرای خود کش انتقال بدن. دیگه فقط به خاطر تبریک که یک ذره واضح شد خواستم میره براتون شیر کنم. تشکر بسیار زیاد. یک جهان تشکر. آقای خالد سوال داره. آقای خالد بانی. خب سوال بله استاد سوال ما بود که شما گفتین 50 پوند قانون چیزی که ماکسیمم لگیج باید داشته باشیم. این صرف در کشورهای بوردینگ است، مثلا کسی که میخواد امریکا بره از دبی پرواز داشته باشه داخل امریکا. وقتی که دوجا تا میشه دوجا خود دوباره ترازو نیست که وزنش ببینه. این صرف است که در داخل خود امریکا یا کسی که میخواد از امریکا بیرون بره فکر میکنم این ترازو وزنش دیده میشه. درست است؟ خب ما میخوایم درباره این براتون کمک توضیحات بدم. کابل اصلا از کابل اجازه نمیده، مشکل است. درست شد؟ بله. کابل به طور مثال شما پروازهای اینترنشنال میگیرین یا امارات میگیرین. امارات خوب است، ما رکامند میکنم بر شما امارات که اگر بتونن امارات بگیرین طبعا این مربوط فولبرایت میشه. امارات خوبیشانی است که شما وقتی که 6 شام به طور مثال 3 دیگر از کابل پرواز میکنین، 6 شام دبی میرسین و پرواز بعدی شما از دبی با امریکا به طور مثال 4 صبح است. از 6 شام تا 4 صبح بر شما فری هتل و بعد چیزا میتن ترانسپورت داره. این خوبی امارات است. امارات از 23 کیلو اضافه مشکل است در کابل قبول کنه. خب فرض کنیم که شما کسی را شناختین یا خدا نخواسته واسطه آوردین. خدا نخواسته. بله خدا نخواسته واسطه آوردین. از اونجا تیر کردیم، مشکل نیست. قسمی که قبلا گفتم در امریکا قانون داره در پورت آف انتری شما دیکلیر به حساب میگیرین بایکای خود تسلیم بشین، از کاستم میکشین، دوباره پس چکن میکنین. در وقت چکن پس تول میکنن. درست. اونجاست که باز 50 پوند که زیاد بود میگه یا بکش یا پول بده. درست. بله. خیلی قانونش هم فرق داشته، به خاطر که بعضی کشورهای دیگه است که وقتی در اون کشور صرف در قسمت بوردینگ تول میشه ترازو میشه و در جایی که رسیدی صرف اون نامت بایک اگر استیکر داشته باشه نظر بو بایک خود پیدا میکنی میبری، دوباره چکینگ هم نمیشه و دوباره تول هم نمیشه. بله. اگر شما به حساب بیاین و در خود نیویورک سیتی باشین و در نیویورک سیتی پایین شوین و براین از میدان، بله در اونجا باز مشکل نیست. بله بایکتون میگیرین دست میبرین. اما اگر شما از نیویورک پرواز دیگه دارین به باستان، پرواز دیگه دارین به کانزاس، بله کانکشن فلایت داخلی امریکا، باز اونجا مجبور هستین که ری چکن کنین. درست. بله. درست. تشکر سوال میگرفتم. خب که دیگه سوال داره آقای عبدالله؟ نفر بعدی خانم زهرا. بله مهربانی خانم زهرا. خب با عرض سلام مجدد. سوال ما این است که در مجموع از کابل تا یکی از ایالت‌هایی که ما دستنشان است بخوایم اگر سفر کنیم در مجموع چند ساعت در خواهد گرفت؟ تا کجا؟ از کابل تا به طور مثال نیویورک در مجموع چند ساعت در خواهد گرفت مجموعاً؟ خوش. بسیار خوب. ببینیم مربوط پرواز شما میشه که شما پرواز از طبعا از کابل به دبی میگیرین، از دبی به اون طرف پرواز شما چه قسم است؟ آیا پرواز شما به اروپا می نشینه یا مستقیم پرواز است با امریکا؟ چندین شهرهای امریکا هست که از خود دبی شرکت امارات، شرکت قطر اینا پرواز دارن. به طور مثال هیوستن یا تکساس پرواز مستقیم دارن، JFK، واشنگتن، باستن. این شهرهایی است که به حساب شمال شرق امریکا اینجا پروازهای مستقیم دارن. عموما اگر هدویند یا شمالی که روبروی طیاره نباشه 13 ساعت در بر میگیرن. در مجموع نخینی از دبی الا نیویورک. درست. طبعا از دبی تا کابل 3 ساعت است و در دبی چقدر لیوور دارن اونم شما کاونت میکنن. بله. اما بسیاری تقریبا 50% پروازها به اروپا پایین میشن. دیگه متوجه باشین. اگر در اروپا به طور مثال در ایتالیا پایین شوین اونجا هم 5-6 ساعت میمانن تا اینکه طیاره تبدیل کنن.
تشکر. قابلش نیست. خب بسیار خوب. سوال دیگری؟ امی کسایی که یک دفعه گپ زدن در مایک اگر سوال دوم ندارن میشه که پس چیره هند خود لار کنن. اگر در غیر از به این معنی است که دیگه سوال دارن سوال ندارن. ولی آقای فیصل ظاهر دستشان هندشان بالاست، نمیفهم از مسابقه هستن یا سوال دارن. خب بسیار خوب، تشکر. درست پس پایین کردم. بسیار خوب. خیلی سوال که ندارین میرویم به طرف بعدی، نکته بعدی. درست است آقای عبدالله؟ اوکی. ما خدا. خب بسیار خوب. نکته بعدی که بالاش صحبت میکنیم عبارت از هاوسینگ یا به حساب بود و باش شما هست. خب کسانی که به پروگرام‌های پری اکادمیک میاین برای اونا به صورت عموم کلشان هاوسینگ می داشته باشن. شما در هاستل زندگی میکنین چون که مدت شما کم است. شما برای 4 هفته، 2 هفته، 6 هفته یا 8 هفته می باشین. درست شد؟ از اون نگاه مشکل هاوسینگ ندارین. هاوسینگ مربوطه هم هاستل می باشه و اونجا هم مربوطه نان و کل چیز می باشه. اما بعداً باز با پوانتون اصلیتان که می روین و اونجایی که شما اصلا داخل کردین درستان شروع میشه که سمستر آگست است یا سمستر خزانی می باشه، شما قبلا مجبور هستین که خصوصا برای کسایی که بخش فولبرایت می باشن و ماستری می آین اونا یا پی اچ دی می آین دکترا، اونا مجبور هستن که خانه بگیرن. یک چیزی که بسیار مهم است مورد نظر میگیرین که همراه کسی که تماس میشوین یا خانه‌ای که میگیرین در سکیور نیبرهود باشه، در یک جای باشه که اونجا خدا نخواسته مشکلات چی نداشته باشن، به طور مثال گنگ وایلنس نباشه و یا ای که مشکلات درگز نباشه و این چیزا بسیار زیاد در شهرهای بزرگ می باشه. شهرهای کوچک کمک در امان است از مشکل گنگ وایلنس و بی امنیتی. شهرهای بزرگی را زیادتر می باشه، به طور مثال نیویورک سیتی، لاس آنجلس و شهرهای بزرگ دیگه، منفس، تنسی، اینجا چی می باشه؟ داخل شیکاگو به طور مثال. خب این نیست که تماما شهرهای بزرگ هم قسم باشه، اما بلاک ها یا نیبرهودهای مشکل دارن یا به حساب جایی که سکیور نمی باشن. خب طبیعی است شما اگر از طریق ما براتون رکامند میکنم که از طریق چی پیش بروین، از طریق دیپارتمنتتان در تماس شوین well in advance. بسیار بشکایی خوب است در تماس شوین، 1 ماه 2 ماه قبل از برنامه تان در تماس شوین و برشون تشریح کنین که به حساب شما یک خانه میخواین. باز اونا راهنمایی تان میکنن. اونا عموما بر شما یک همی حساب گارانتی میشه که جای سکیور بر شما راهنمایی میکنن. و دوم چیزی که مهم است اگر شما بخواین و ما هم رکامند میکنم که اگر شما بتانین که شیر هاوسینگ بگیرین، باز بعضی اینترنشنال شاگردایی که قبلا آمدن همینجا درس میخوانن 1 سمستر 2 سمسترشان است و اونا یک خانه 2 اتاقه دارن که شما میخواین امرایشان برین شیر کنین، یا بعضی شاگردای نوی هستن، محصلین نوی هستن، اونا میخواین یک کسی امرایشان شیر شوه دیگه. این بسیار خوب آپشن است تا ای که شما امرای دیپارتمنتان، اگر دیپارتمنتان معذرت خواست و گفت که ما در این باره معلومات نداریم، بعداً باز شما میتونن که امرای دوستایی که اینجا دارین سال گذشته بودن کش کنم امرای اونا از طریق فیسبوک، از طریق گروپایی که دارن در تماس شوین. و آخری آپشنتان کریکلیست است. کریکلیست یک چیزی است که قدر سکیور نیست اما باز هم یک آپشن دارن. میایم بالای هاوسینگ. اگر شما به طور مثال پیمنت که از طرف فولبرایت بر شما میشه و شما اگر هاوسینگ تنهایی بگیرین، باز بسیار مشکل است که شما بچت بتونین یا پسنداز بتونین از پول بکنین و یا
خدا نخواسته the worst case scenario از جیب خودتون مصرف نکنین. خصوصا در شروع در یک سمستر اولی من رکمند میکنم براتون که بتونین شیر هاوسینگ بگیرین. 2 اتاق می باشه. یک کسی هست که امی تعمیر می باشه امی آپارتمان به نام خود گرفته 2 اتاق داره. به طور مثال اونا 1000 کرا میتونه 2 اتاق. باز در داخل دیپارتمنت در نوتیس بورد اونا یک حساب نوتیس نوشتن که ما یک روممیت کار داریم و عموما شاگردای ماستری بسیار انسانای خوبی می باشن به صورت عموم. شاگردای بچلر هم خوب هستن اما هدف می بود که بچلر یکمه که حساب اینجا میگن کد می باشن، نه طفل نیستن اما 18 و 19 و 20 می باشن. اگر دوستایی که در اینجا 18 و 20 هستن معذرت میخوایم، اما در اینجا میگن که کسایی که بچلر میخوان کما که بی‌پروا می باشن، به این معنا که چند درست پاک نمیکنن، کامن ایریا را درست پاک نمیکنن یا پارتی می داشته باشن بعد از پارتی خود باز گم می باشن هیچ صفایی نمیکنن. اما کسایی که گریجویت استادیز میکنن ماستر اونا مچور هستن و زیادتر مچور هستن نسبت به بچلر و اونا زندگی همراه اونا خوب است، خوشایند یا زندگی مشکل نمی باشه. بنابراین اگر کسی 1000 یک آپارتمان گرفته بر شما میگه 500 شما پی میکنین، بسیار خوب است که مجازی که شما خودتون 1000 پی کنین و یک اتاقتون خدا نخواسته خالی بمانه و یا ای که به تنهایی خودتون یک اتاق را شما بگیرین. چرا فرق بین یک اتاق و 2 اتاق و قدر زیاد نیست. تماما آپارتمان ها اینجا یک اتاق نشیمن داره که کامن ایریا می باشه، اونجا هر کس استفاده میکنه، یک کچن می داشته باشه و بعض اوقات دو اتاق خواب 2 تشناب می داشته باشه که بسیار خوب است. اگر شما 2 اتاق خواب 2 تشناب داشته باشه بسیار خوب است، بر شما بسیار سهولت است و 2 کیلومتر داشته باشه آپارتمانتون مشکل نمی باشه. اما از نگاه اقتصادی بسیار خوب است تا اینکه شما از پردیم فولبرایت بتونین بچت کنین و در جریان رخصتیاتون بخواین اکتیویتی های اضافی داشته باشین، داخل امریکا سفر کنین، کانادا بروین، مکزیکو بروین و جای دیگه بخواین سفر کنین، باعث تفریح بسیار خوب است که یک پس‌انداز داشته باشین. خب شاید دوستا اینجا باشن بگن که ما در افغانستان سالها شده ما شاید دلاری میگیریم، ما پول داریم. بسیار خوب است، مشکل نیست، پول داریم، از جیبتون میخواین مصرف کنین مشکل نیست. اما اگر بخواین که بچت کنین امیرای طریقش است. خب میایم بالای shared housing هم شد. finding halal meat. خب ببینین در بسیاری شهرهای امریکا اگر یک نفوس 5 الا 10,000 الا 15,000 داشته باشن، اونجا کمیونیتی مسلمان ها می باشن، چی کوچک چی بزرگ. به طور مثال ما در یک شهر زندگی کردیم که بسیار کوچک بود، بسیار کوچک دور افتاده بود، در قسمت شمالی نیویورک همراه سرحد کانادا بود، اما باز هم ما یک کمیونیتی و یک اسلامیک سنتر داشتیم و باز هم دیپارتمنت شما پوینت آف کانتکت شماست. اگر در نیویورک میایین، در شهرهای نیویورک، پنسیلوانیا و ویرجینیا، ما در خدمت هستم، ما که سوال داشته باشن مستقیما میتونن. در دیگه شهرهایی که ما دور هستن شما دیپارتمنتتون بهترین پوینت آف کانتکت هست، همراه دونه تماس شوین و بگین که اگر در اینجا اسلامیک کمیونیتی داشته باشن، خصوصا کسایی که در ماه رمضان شریف میایین و روزه میگیرن. این مهم است که شما اسلامیک سنتر یا کمیونیتی سنتر را پیدا کنین، چرا اونجا از طرف اگر شما خودتان در رمضان نتونن شما گوشت حلال پیدا کنین یا دکان حلال پیدا کنین، شما میتونین افطاری بروین در اونجا. تماما فامیلا اونجا افطاری میارن و بسیار غذای زیاد میارن، اضافی میباشه، همیشه اضافی میکنن. شما میتونین به طور مثال یک بولونی یا یک چیزی یا یک دست خالی برین، مشکل نیست. اما خوب است که چون که اونجا از کمیونیتی مسلمان از تماما کشورهای مسلمان ها می باشه، عرب ها می باشن، پاکستانی ها، بنگلادیشی ها، مسلمان های هندی، مالیزیایی، از تماما دنیا. خب عموما ما که می رفتم همراه خود یک چیزی می بردم
میتونین ببرین و رمضانتان اقسم حساب افطاریتان پیش میره و یک کمیونیتی است، همراه از اونا تماس هم برقرار میکنین، بسیار خوب است. و از دمی دوران شما میتونین سوال کنین که چی کجا هست، دکان یا به حساب گروسری شاپی که حلال میت داشته باشند. اوکی؟ but still اگر شما بعض اوقات گفتین که نه در صورت ما باید در روز اول که آمدم فردایش گوشت بخورم، اوکی زنده باشه ماهی که در هر دکانی که شما بروین، والمارت بروین، دکان‌های شاپینگ سنترهای بزرگ بروین یا گروسری استورا، ماهی یخچالی دارن. ماهی تازه کمک قیمت است، ماهی یخچالی کمک ارزان‌تر است. میگیرین میارن و دلتان سرخ میکنین یا دلتان در مایکروویو یا در داش پخته میکنین تا روزی که شما چی کنین دکان حلال پیدا کنین. اوکی؟ گروسری شاپینگ یک چیز مهم است که اگر شما بخواین بچت کنین، یک گیلن شیر متوجه باشین قیمت ها در اینجا مختلف است. دوستایی که سفر کردن قبلا براتون معلومات باشه یا دوستایتون با خبر باشین، یک گیلن شیر در یک شهر در یک ساحه 500 متری 3 قیمت داره. مثلا مثال یک جا یک گیلن شیر $2 است، در گروسری استور پهلویش $2.5 است، در گروسری استور پهلوی ازو $3 است. و فرقش دیگه است که برند نیم است. به طور مثال اگر شما والمارت برین، در داخل والمارت هم شیر خود والمارت است که ارزان ترینش است، برند والمارت است، و هم شیر نسله است. به طور مثال خب شیر نسله به خاطر که برند نسله است $3 است و شیری که والمارت خودش برند داره و $2 است، یا بعض اوقات سیل میکنن $1.5 میشه. شیر تخمی چیزایی است که زیاد استفاده میشه، خصوصا در وقتی که محصل میباشه آدم دیگه. بنابراین ما چیز ضرور که برم برند نیم بخرم، who cares؟ چیزی نیست، پوشاک نیست که من مثلا تیشرت باشه یا پتلون باشه یا پوشاک باشه ما بگیم برند نیم میخرم. No. So there is no need to buy brand name food. It doesn't make sense unless شما میخواین پول زیاد داره. دیگه از این طریق هم میشه هفته‌وار که شما شاپینگ میکنین یا ماهوار شاپینگ میکنین بسیار بچت کنین از این پولی که بر شما اسکالرشپ داده میشه. خب میایم بالای پوینت بعدی. 2 پوینت دیگه داریم، 3 پوینت دیگه که مربوط ترانسپورتیشن، درایوینگ لایسنس و موتر میشه. ترانسپورتیشن در شهر، در خود شهر که پانتون شما است، اونا بسیاری شهرها چی دارن؟ بس دارن، شاتل سرویس دارن. از آپارتمانایی که شما زندگی میکنن نزدیک پانتونتان تا داخل پانتون شاتل سرویس دارن. به طور مثال ایندیانا یونیورسیتی، جورج واشنگتن، این پانتونای بسیار که ساحهشان بزرگ است، اینا بس سرویس دارن. ما یک کارت از شما میگیرین و مشکل نیست رو شما راهنمایی میکنن. اگر دورتر از پانتون بگیرین، خب اضافه تر از 2 مایل باشه یا 3-4 کیلومتر، باز پای پیاده مشکل میشه، خصوصا اگر پانتون شما در منطقه باشه کجا بسیار سرد باشه. باز آپشن داریم که شما درایوینگ لایسنس بگیرین. خب درایوینگ لایسنس 2 امتحان داره. امتحان اولیش که است در مربوط هر ایالت میشه. در ایالت که شما میروین معلومات بگیرین که قانون از چی است. عموما سرتاسر امریکا 2 قسم چه دارن، امتحان دارن. امتحان اولیش تحریری است که یک بوکلت است، از اینترنت دانلود میکنن، قانونهای ترافیکی رو میخوانن، باز میرین امتحان میتن، امتحان تحریری. و اگر از 20 سوال 16 سوال کامیاب شدین بر شما پرمیت میته which is called a learning permit و امی آیدی شما میباشه. بسیار خوب است برای خود داشته باشین. و بعداً باز رو تست یا به حساب امتحان عملیش شما باز میتونن آنلاین راجستر کنین یا از طریق تلفن راجستر کنین. و در امتحان عملی هم 5 یا 10 دقیقه میگذره، داخل شهر شما رو یک گردش میته، استاپ ساین میباشه، اشاره میباشه، دست راست دور بخورین، دست چپ دور بخورین، روبرویتون جاده یک طرفه است، میبینه که شما به حساب کابل داخل جاده یک طرفه میشوین یا نه.
بخیر کامیاب شدین باز به شما لایسنس میده. بسیار خوب است، بسیار. یعنی در امریکا اگر شما بیاین باعث داخل سفرها داشته باشین داخل امریکا، وقتی که لایسنس بگیرین ضرورت نیست که شما پاسپورت و فرم I-94 تان یا I-20 تان یا I-T یا I-2019 تان همراه خود بگردانید. هیچ ضرور نیست، اما لایسنس هم میتونین. طبعا در پوانتونی که شما میایین بر شما ID ایشو میکنن. همراه لایسنس ID پوانتونی تان را ثبوت میسازه که شما در اینجا باعث محصل هستین. در این حال بانک اکانت هم اگر شما بخواین بسازین بسیار خوب است به نظر من، چرا بعضی اوقات شما ضرورت میشه شاپینگ کنین آنلاین و در بسیار موارد بعضی جاها می باشه که هیچ کش قبول نمیکنن. به طور مثال به خاطر در مو شهری که شما پانتونتان می باشه پشت کنین در موجه بسازین، چرا در دیگه شهرها اگر بسازین میشه و بانک سکشنش اونجا نباشه. به طور مثال یک بانک است به نام، ما به شما مثال بتم، نام بانک است چیس منهتن. قسمی که از نامش میفهمین در داخل منهتن است، یعنی در یک ساحه بسیار خرد است این بانک و در دیگه شهرهای نیویورک نیست این بانک. پس به این که شما اگر در این بانک اکانت بسازین شما باید در نیویورک باشین، در داخل منهتن باشین. اگر بیرو برآمدین به طور مثال در نیویورک ویرجینیا رفتین و در اونجا نبود چیس منهتن، باز مشکل دارین شما. به خاطر کوشش کنین از شهر شما از جای بانک اکانت بسازین که در شهرتان باشه. و آخری پوینتی که دارم در این باره مربوط موتر است. خب شما میتونین بدون داشتن موتر لایسنس بگیرین، مشکل نیست. امتحانش بتین، امتحانشان پاس شد شما لایسنس بگیرین. و باز گرفتن موتر گپ بعدی است. بازو مربوط خود شما میشه که چقدر شما میخواین سفر کنین، چقدر ضرورت دارین. به نظر من خب سفرهایی که در جریان بریک سمستر شما به طور مثال شما نمیخواین که میگین که افغانستان نمیرم و اینجا میباشم یا یک ایالت دیگه سفر میکنیم، خب دو آپشنای بعدی است، در نکات بعدی صحبت میکنیم. اما داشتن یک موتر خوبی ها و خرابی های خود داره. خب خرابیش است که به طور مثال شما اینشورنس باید پی کنین. روزی که موتر گرفتین خدا کنه 6 ماه استاد باشه باید شما اینشورنس پرداخت کنین، بیمه. و بیمه موتر مختلف از قیمتاش از $100 الی $200 ماهانه می باشه. یک چیزی است مد نظر بگیرین. دوم پارکینگ مد نظر بگیرین. جایی که شما هستین، خانه که شما زندگی میکنین پیش روش پارکینگ فری داره، مشکل نیست پارکینگش. شهرهای بزرگ همیشه مشکل پارکینگ می داشته باشه. به طور مثال نیویورک سیتی، داخل نیویورک سیتی، لاس آنجلس، اونا خانه میتون پارکینگ نمی داشته باشن. پس به این معنی که یا شما مجبور هستین دورتر از خانه تان جای پارکینگ بخرین که او هم پول کار داره ماهانه، و یا ای که موترتان پیش روی خانه استاد میکنین اما صبح وقت به طور مثال شوروالی میایه پاک میکنه سرکه، اونجا باز تایم داره، شما باید بخیدین موترتان درایو کنین نتیجه ببرین یک جای دیگه یک مدت خاصه، به طور مثال 5 ساعت بعد دوباره از اونجا بیارن اینجا، یک کمک مشکل است. خصوصا باز وقتی که شما کلاس داشته باشین دیگه این مشکل ایجاد میکنه براتون. گرفتن موتر مربوط خود شماست، مصرف داره، مسئولیت داره دیگه و ضرورت مربوط ضرورت شما چقدر شما ضرورت داره. فکر کنم پوینت نکته عمده دومی که داشتیم دربارش صحبت کردیم. حالا فلور اوپن میکنیم به سوالا. آقای عبدالله میبخشن، آقای خسرو دستشان بالاست اگر سوال داشته باشن. بله میشنوین؟ مایکشان از طرف آن است، نه اینفهم از طرف خودشان میوت است. آقای عبدالله خسرو لطف کنین مایکتان. سلام علیکم، میشنوین؟ و علیکم السلام، مهربانی میشنم. بله ما سوال مشخصا در مورد ازی بود که ما در استارت گفتیم که در مورد هاوزینگ آیا امکانات ازی است که امو پانتونایی که برای ما ادمیشن میده در لایلیا و اینام بود باش داشته باشیم یا همیشه برای کلگی
باید جدا خانه بگیرن اتاق بگیرن؟ این موضوع رو پرسان میکنم. خب بعضی پوانتونا هستن اونا قانون دارن که برای کالج استودنت هاوسینگ میتن، برای داخل هاستل میبخشن، داخل هاستل برای اندرگراجویت میتن و بعد از اندرگراجویت بالا ندارن، هاستل ندارن. دوم پوانتونایی که قسم یک قانون ندارن شما در تماس شوین که شرایط هاستلشون چی است. بسیاری ها هستن شرایط هاستلشون زیق می باشه و مشکل می باشه به حساب تایمینگشان، نانشان، این چیزایی است که شما مورد نظر بگیرید. هاستل خوبیای هم داره، خرابیای هم داره. خب به این معنی که نظر و پانتونا فرق میکنه. بله، امروی پانتون تماس شوین اگر اجازه میده، و چون که شما اسکالرشپ میگیرین بر شما حساب استایپند داده میشه، فکر نکنم که بر شما پانتون بگه که بر شما هاستل میدم. هاوسینگ مربوط خودش مشاهد. بله. درست. و یک سوال دیگه هم داشتم در مورد لایسنس که کسایی هست که در افغانستان فعلا درایوینگ لایسنس دارن و من نمیدونم که آیا ای هم یعنی مدار اعتبار است و یا ای که چون بعض اوقات ما شنیدیم که همین دوستا لایسنس افغانی خود را هم به حساب کاپیش پارسالش روان کردن و گفتن من نمیدونم که بدر خورده و امثال هستی. نمیدونم که ای هم قابل چالش است برای پروسه های قانونی در اونجا یا نه. تا جایی که من معلومات دارم، اینم ای به بنیاد معلومات ما کم باشه یا اشتباه باشه، ما در افغانستان اگر لایسنس شما اینترنشنال لایسنس باشه به حساب انگلیسی باشه، به نظر من به هر استیت تعلق داره که هر استیت از خود قانون داره. بعض استیت ها هست که برای مدت 2 ماه 3 ماه اینترنشنال لایسنس قبول میکنه، بعد از اون میگن که شما باید از اونجا لایسنس بگیرید. بعض استیت ها هست که هیچ قبول نمیکنه اینترنشنال لایسنس. درست. این مربوط هر ایالت میشه که شما اونجا میروید. صحیح، تشکر. دیگه یک سوال دیگه هم هست، ما نمیدونم که بعدا این پشخواب شد یا نه. خب امی در ارتباط با هاوسینگ یا گفتین ارتباط میگیره این موضوع هم که امی تلفن‌های شخصی را که ما همراه خود داریم، ما این تلفن‌ها با سیم کارتایی که در بله میشنوید؟ بله مهربانی سوال شما رو میشنوم. بله امی تلفن‌هایی را که ما همراه خود مثلا در افغانستان داریم با سیم کارتی که در یو اس است، کدام مشکل نخواد داشته باشه که اگر ما تلفن شخصی خود در اوجه بریم؟ چون بعض اوقات بعض کمپانی‌ها امو فون خود همراه سیم کارت عرضه میکنن، امثال از این بعض گپ‌ها می داشته باشه. میرم اگر معلومات بده. تشکر بسیار زیاد آقای عبدالله خسرو، بسیار خوب سوال کردین. امی پوینت در اجنده ما نبود، ما باید جای به جای میکردیم. برای جواب میخوایم کلگی بشنوه. کوشش کنین از افغانستان تلفن همراهتان یا می سمارت فونتان با یک اپلیکیشن یا 2 اپلیکیشن اینستال کرده بیاین، بخاطر که شما اینجا مستقیما در روز که آمدین یا فرداش یا پس فرداش نمیتونین تلفن بگیرین. و سیستم تلفن از اینجا قسم است که شما قرارداد میکنین و تلفن‌های اینترنشنال اگر انلاک نباشه کار نمیکنه. اینجا سیم کارت که میگیرین همراه تلفن بر شما میتن. خب به خاطر بهتر است که می وایبر یا واتساپ یا بعض دیگه چیزایی که اسکایپی که دارین از اونجا فت کرده بیاین. در هتل که می باشین، در هاستل می باشین، در پانتونی که می باشین و همیشه وای فای می داشته باشن، اینترنت. پس به این معنی که شما میتونین اینیشلی هفته اول، 10 روز اول، 2 هفته اول در تماس باشن، همراه فامیلیتون، دوستایتون در تماس بگذارین تا اینکه باز شما بتونین پیدا کنین که کدام آپشن بر شما خوب است، کدام پکیج خوب است و کدام کمپانی خوب است، ارزانتر است، ایره بگیریم. بله. خب به این معنی که تلفن را که میبریم در اونجا قابل استفاده نیست، ولی برای چند روز را برای ما کارآمد خواهد بود دیگه. به صورت عموم بله قابل استفاده نیست، اما یک کمپانی در امریکا است به نام تی موبایل که اگر تلفن شما اینترنشنالی انلاک باشه سیم کارت از وا کار میته. بدون تی موبایل دیگه کمپانی‌ها قرارداد میکنن برایتان 1 سال 2 سال و هم تلفن حساب سیم کارت با تلفن به شما میده.
سعید تشکر. من همین سوالاتم بود دیگه. زنده باشین، از معلوماتتان ادامه میتیم بس ازم. بله مهربانی. آقای الیاس سوال دارن. باش که همه چیستن مایک شانان کن. مهربانی آقای الیاس. آقای الیاس مهربانی. سلام، صدای من میشنوید؟ بله صدای شما را میشنوم. سلام احترامات. تشکر از اینکه این وبینار را آماده کردیم. واقعا استفاده کردم. این جدیداً که آمدم به پیوست گردنمایی این وبینار. خدا کنه سوال با تکراری نبوده باشه چون من دیر رسیدم. فقط میخواستم پرسان کنم که مسئله هاوسینگ، مشخصا آف کمپس هاوسینگ، ما در افغانستان از نمیال به فکر از باشم به آنلاین کار کنم و او را حتی همون پیسی و آنلاین پرداخت کنم یا اینکه صبر کنم بیایم به خود امریکا از اینجا تصمیم بگیرم. خب آقای الیاس، ما درباره این کمک صحبت کردیم به تفصیل. بر شما خلاص بگویم که هاوسینگ مربوط از این میشه که شما امروی دیپارتمنت که میایین در پوانتونی که شما داخل کردین بر شما داخل داده، در اونجا شما امروی امو دیپارتمنت در تماس شوین و که اگر بتونین یک شیر هاوسینگ امروی یک کسی دیگه باشه اونا بگیرین و یا به تنهایی خودتون که اگر اونا شما راهنمایی کنن با دیپارتمنت از میاد آنلاین شروع کنم از افغانستان پیش از اینکه برم یا اینکه وقت رسیدم به اونجا کار انجام امیالش. خب قبل از آمدن هدف است که شروع کنین. اگر برسین اینجا باز شما جای نمی داشته باشین، کجا بروین؟ باید جای داشته باشین. خوب است که از امیالش شروع کنین در تماس. اقلا 1 ماه 1.5 ماه 2 ماه قبل خوب است تا اینکه یک هاوس خوب و یک جای خوبی بر شما پیدا شود. متوجه شدین؟ بله تشکر از شما. زنده باشید. قابلش. خانم فرشته حسمتی. بله سلام علیکم. Can you hear me? بله سلام علیکم. صدا شما را دارم مهربانی. Yeah, I just have a question regarding the housing. Sure. I wanted to ask whether is it better to live on campus or off campus. I mean, I'm supposed to come to Colorado State and to Colorado State University, okay. And they have apartments inside the campus too. And so I haven't applied. I haven't talked to the department yet, but I just wanted to know whether is it better to live on campus or off campus. Other than that, you also talked about security issues. Right. I don't know if you know much about Colorado State or not, but you talked about gangs and violence and all that. Right. If you have some information, that would really help. Sure. The first thing about living on campus or off campus, I think it's up to you and the school that you're going to, which is Colorado State University, as you mentioned. I think you would have to talk with them and find out what options they have when you live on campus, and what are the options or amenities that you have when you live off campus. Usually, from my experience, living on campus, you would have to be a little bit on the when it comes to timing, for example, or transportation or food. Right. They would provide you all those things, but then there would be some restrictions. For example, could you invite your friends for a party one night? You know what I mean? So that's something that you have to talk with the department. Off campus, you have more freedom, but then you would be a little bit away from the university. So I would suggest you talk with them and find out what are the amenities that they offer on campus and what are the ones that they have off campus. Okay. Yes. Thank you. Regarding the gang and violence, usually Colorado is a very safe state, especially I'm not sure if you're going to Colorado Boulder. Fort Collins, actually. Fort Collins, okay, yeah. Fort Collins is a military-style town. There is a big military fort, and overall, that's a very good and safe city.
right. But depending on a couple of points, I have not been to Fort Collins, but if it's a big city, let's say 150,000 people living over there, there are some neighborhood. It's not all over the city, but some neighborhood which might be gang related, and that's something that the department would tell you that these are the not so secure neighborhoods. But overall, Colorado is a very safe state. It's a very beautiful state, and I wish you all the best. Thank you. That was really helpful. Okay, no problem. کسی دیگه یک مسئله که چیز از عبدالله خسرو دستش بالاست، نمیفهم که با مثال سوال قبلی است یا نه شدن. خب پس پاهان کردن. یک سوال چی داریم؟ written question داریم. ما بخوانم برات یا خود میبینی شما مقصود؟ ندارم من. بخوانم لطف کنید. نشته کرده که I have to provide economical support for my family as well from my Fulbright package. So could you please provide a bit information that in average case how much is possible to save for our family? Okay. خب به انگلیسی جواب بتونی یا بداری یا با پشتو؟ بداری شاید. Okay, بداری. Okay. So here's the ببینین فولبرایت بر شما پیمنت میکنه پر استایپند اون مربوط یدی میشه که در شهری که شما زندگی میکنین چقدر مصرف دارین. شهرهایی است که کاست آف لیوینگ پایین است، شهرهایی است کاست آف لیوینگ بالا باشه. به طور مثال اگر شما در کلمبیا یونیورسیتی یا نیویورک یونیورسیتی بروین، در خود منهتن است، بسیار قیمت است. تنها $2,500 تنها یک آپارتمان است که شما شیر بگیرید. خب فود هم قیمت است، ترانسپورت، everything is expensive. اما اگر به طور مثال شما در سیریکیوز بیاین، راچستر بیاین، اینجا ارزان است. Everything is less expensive. به نظر من اگر بزرگترین مصرف شما به نظر من it's the housing and textbook می باشه. اگر شما از این بتونن بچت کنن، به طور مثال شما بیاین در let's say راچستر یا راچستر Institute of Technology شما بیاین و در اونجا شما یک هاوسینگ بگیرین $500 و به شما فولبرایت به طور مثال $1,800 ماهانه بده. شما 500 هاوسینگ دارین، مصارف ماهانه خوراک دارین and then that's it. راچستر داخل سایه که بانتون است، اونجا اونا شاتل دارن، قدر قیمت نیست. then chances are you could save I don't know how much, maybe چند صد دلار، 400-500 باشه، اما شما میتونین که economically زندگی کنین، میتونین سیف کنین. I don't know that would be enough to support a family in Kabul or not, but بسیار دارمدارش بالای دی است که در کدام شهر میروین، فولبرایت بر شما در اون شهر چقدر monthly stipend مقرر کرده و شما آیا تنها زندگی میکنین یا shared housing. چرا بزرگترین مصرف شما هاوسینگ است. درست شد؟ بله. سوال نیست؟ با مدرد شما مقصود صاحب، چون من اینجا آپشن ریز هند ندارم دیگه، ما یک سوال داشتم بیرمانی خالتون باشن. وقتی که اگر ما یک آپارتمان بخوایم امروز یک مسئله دیگه شیر کنم، همین لیز کانترکت که من امضا میکنم، آیا هر دو تننت لیگلی باند میباشن در اون کانترکت یا تنها من که امضا میکنم؟ شکر. بله، خوب سوال است. ببین استیت نیویورک یا استیت ویرجینیا اینجا میگن که یک نفری که اول لیز کرده باز عموم لیگلی به حساب مسئول می باشه، اما شما امرای کسی که باز شیر میکنین یا زبانی یا یک ورق امضا میکنین بین خود شما می باشه. اما با لیز کمپانی یا مالک خانه، کسی که خانه به نامش است عموما مسئول می باشه. بعض استیتا هست اونجا اونا میگن که نه، قانونی است هر شخصی که تعداد اشخاصی که زندگی میکنن اونا تمامشان باید در لیز نامشان باشه، که مشکل کار نیست که شما آمدین امرای کسی شیر گرفتین، باز میروین لیز اگریمنت
پس رینیو میکنن نام شما هم نوشته میشه. That's it. تشکر اکرام زنده باشن. قابلش نیست. سوال دیگه نداریم؟ دو پوینت دیگه هم داریم که باید فکر کنم دیگه سوال نیست. خب آقای عبدالله 2 پوینت دیگه هم داریم که کاور شود. نکته دیگه هم داریم. پیش بریم. خب اوکی، پوینت دیگه که داریم academics and textbooks. قبلا صحبت کردیم دربارهش که شما بانک اکاونت بسازین. چرا؟ به خاطری که عموما تکست بوک هایی که بر شما از طرف پروفسورتان و از طرف پانتونتان دپارتمنتتان بر شما داده میشه که باید بخرید و قیمت می باشه. بسیار بعض اوقات قیمت های هنگفته می داشته باشن. به طور مثال شما $1.5 یک کتابه که در حالی که یک سمستر است، بعد از او تکست بوک است یا همیشه هر سال یاد اپدیت میشن، چی ضرور که شما بخرید. پس چاره چی است؟ خب یکی خو شما میتونن عموما آنلاین ارزان پیدا میشه، دیگه خیلی شک نیست نسبت به کتاب فروشی هایی که به طور مثال کتاب فروشی های بزرگی که در اینجا است، بارنز اند نوبل است و اونا بسیار قیمت هستن. یک کتابی که در آنلاین ما $50 پیدا کنیم اونجا $60-70 است. یک مشکل بزرگ. و دوم آنلاین بر شما آپشن چی را میتن؟ رنت یا کرایی میگیرین. ما شخصا خودم هم این کار کردیم. در آمازون یک اکاونت میسازین و آمازون بسیار خوب آپشن داره که باز مطابق شروع سمسترهای امریکایی باز بر شما کتاب رنت میکنن و در آخر سمستر تقریبا 10 یا 15 روز بعد سمستر شما وقت دارین تا که دوباره برشون شپ کنین. خب قسم پیش میره که شما یک اکاونت میسازین و از اونجا یک کتاب به طور مثال سرچ میکنین، کتاب میگه قیمتش است $150، اما اگر میخواین رنت کنین به طور مثال برای 6 ماه یا برای 4 ماهی که سمستر دارین $25، $14، $15. عموما ما شخصا خودم از $10 الی $15 رنت کردیم، از زیاد نبوده. بالا رنت کلیک میکنین بر شما شپ میشه در آدرستون و قبل از اینکه رنتش پوره شوه بر شما یک مسیج میاد در ایمیلتون که رنت شما پوره است و شما بالایش به اون اکانتتون دوباره میروین. پس کلیک میکنین بالای ریترن، بارکد دوباره براتون روان میشه در ایمیل، میروین به کتابخانه یا در پانتونتون پرینت میکنین، بالای کتاب میزنین، داخل باکس میندازین و روان میشه برشون و اونا ریسیو میکنن. So that's a very good option of saving money. چرا در هر سمستر میشه تکست بوک شما اگر شما زیاد مضمون بگیرین it could go to thousands of dollars. So why should I pay thousands of dollars on a textbook that would change next year in the next version or next edition? به این خاطر آپشن رنتینگ خوب است. So that's how to find less expensive textbooks. Then academic jobs. دوستا بالایزی صحبت کردن که academic jobs بگیریم یا نگیریم. Legally you can work. ویزه که شما میگیرین همون ویزه شما دست بالا شده. بله مهربانی آقای الیاس دست بالا شده. تشکر. یک سوال داشتم به ارتباط کردیت کارت که موضوع آنلاین که شما صحبت کردیم خریداری میکنیم، موضوع کردیت کارت مطرح میشه. چطور در روزهای اول بتونیم که کردیت کارت رو تهیه کنیم؟ ما باید حساب بانکی بکنیم، بانک آمریکا باز بکنیم و یا اینکه کدام سهولت دیگه باشه؟ درست است. ما خوب خیر است. در آخر سشن ما کوئسشن اند آنسر سشن داریم، اما خیر است. سوال شما را میتونم عاجل جواب میدم. شما کریدیت کارت نمیتونین بگیرین در شروع کس نمیتونه کریدیت کارت بگیره. شما دبیت کارت میگیرین و دبیت کارت شما میرین بانک اکانت میسازین، $500 هر قدر که دارین داخل از او چی میکنین و اون رو مصرف میکنین با ایس کارت. That's it. و آنلاین هم از طریق همون خریداری میکنین. Exactly. آنلاین هم کریدیت کارت باشه دبیت کارت doesn't matter. تشکر. قابلش نیست. اوکی. درباره اکادمیک جاب صحبت میکردیم. It's entirely up to you. Teaching assistant وظایف هست. خصوصا در پانتونای بزرگ امریکا که اونجا لسانها تدریس میشه یا
به طور مثال لسان دری، لسان پشتو، لسان دیگه لسانایی که شما امرش ترکی یا دیگه لسانایی که شما امرشان آشنایی دارین، اونجا شما میتونین تیچینگ اسیستنت باشین یا حتی درس بتین. طبیعی است وقتی که شما میخواین درس بتین یا کار کنین، یک چیز مهم است که مورد نظر بگیرین که بالا شما زیاد فشار میآید، فشار درستان و فشار کارتان. خب من نمیخوایم خدا نخواسته شما را بترسانم، I don't want to scare you guys, but درس بسیار زیاد براتون، خصوصا ماستری که بیاین یا پیش دی بیاین، بسیار زیاد براتون داده میشه. در یک هفته به طور مثال شما یک مدیول دارین، 4 چپتر از یک کتاب بخونین، 4 چپتر از دیگه کتاب بخونین، دیسکشن بکنین. در سنت باید یک آخر هفته روز یک شنبه تا 12 شب آنلاین باید اسایمنت ها را سابمیت کنین. And you know there's academic writing and all those things and plagiarism, all those things. دیگه بعض اوقات شما باور میکنین شاید کسایی باشن که در درس نام خدا بسیار برشان آسان باشه، اما کسایی هستن که میگن ما کافی تیار میکنیم، ما کافی را مینوشیم و کار میکنیم یا درس میخوانیم، حتی ما وقت نداریم که بریم یک نان بخوریم. بنابراین و پروگرام شما چقدر زیق است، در اون سمستر شما چند مضمون گرفتنی بسیار مهم است. به نظر من در سر تا سر امریکا شما از یک مضمون یا از یک سابجکت تا 6 سابجکت در یک ماکسیمم میتونین در یک سمستر بگیرید. و هرگاه شما از 2 مضمون 3 مضمون بالا رفتین در یک سمستر، then that's a lot of work. Believe me, it's a lot of work. And you have to go do research, online research, library research and all these things. So وقتی که بر شما یک جاب آفر داده میشه، there is the question of how much time do you have. و در این حال باز چقدر انکم براتون میشه. طبیعی است شما از اون انکمی که میکنین مجبور هستین تکس هم پرداخت کنین یا مالیه، و به خاطر از شما با سوشال سکیوریتی میسازن، یک به حساب تکس آیدی میسازن که مشکل نمیباشه. اما اکادمیک جاب مربوط شماست. بعضی کسایی بودن که قبول کردن و بعضی دوستا بودن که بنا به مشکلات درسیشان یا فشار درسیشان قبول نکردن. میایم بالای رایتینگ لابز. عموما تماما پوانتونا به صورت عموم تمامانشان چیز دارن، رایتینگ لاب داره که در داخل پوانتون مثل که در پوانتون امریکایی در افغانستان در کابل ما داریم. نمیفهم اونجا چقدر مؤثر است، اما اینجا عموما شاگردایی که پی اچ دی میخوانن یا بعض استادا حتی نو شروع کردن کار میکنن و شاگردا را کمک میکنن، خصوصا در رایتینگ. ریسرچ پیپر می نویسین، you have your project paper یا term paper و اسایمنت های کوچک مشکل می داشته باشین و پروفسورتون نمی باشه یا از طریق ایمیل نمیتونن مشکلتون حل شود، میرون بالای رایتینگ لاب و اونجا یک اپاینتمنت میگیرین، یک روز قبل یا همون روز، و یا مستقیما واکن میکنین، همراه کسی می نشینین، برای نیم ساعت 45 دقیقه براتون تشریح میکنه. بسیار زیاد helpful است. It's like a lifesaver to most people, these writing labs. به طور مثال پانتونای بزرگ بسیار مشهور رایتینگ لاب ها داره، به طور مثال پانتونی پردو یونیورسیتی، ایندیانا یونیورسیتی، کورنل یونیورسیتی ها بسیار مشهور رایتینگ لاب ها داره و این یکی از راه های کمک در اکادمیک رایتینگ است، خصوصا کسایی که در پانتونای افغان دولتی خواندیم و اونجا ما به حساب انگلیسی تدریس نشده برای ما. و پوینت دیگه که داریم در اجندای سیومی خود بریکس هست. در بین ترمز یا به حساب سمسترها شما بریک می داشته باشین. عموما قسم است که اگر شما در آگوست بیاین، عموما در هفته آخر آگوست شروع میشه درسای شما الا دسامبر، 16 هفته 17 هفته می باشن. دسامبر رخصتی می داشته باشین از 15 الا 20 دسامبر الا جنوری. باز هر پوانتون مختلف تاریخ ها دارن، یک هفته قبل، یک هفته بعد. در جنوری شما پس میایین 10-15 جنوری. خب شما نمیفهم امسال اگر شما بتونین که بخیر تیکتای میبخشین ویزای مالتیپل بگیرین، چرا قبلا سال قبلا دوستا مالتیپل نمیدادن، 2 ساله یک بار ویزا میدادن. اگر مالتیپل بگیرین then
it's good. You have the option if you want to travel to Dubai, to Kabul, to هر جایی بخواید سفر کنید و مشکلی ندارین که دوباره باز اپلای کنین با ویزا. So that's a very very good point. اگر مثال شما به خیر بگیرین ویزای دو طرفه بگیرین, that's a very good positive point. So you have the option to travel to Kabul and to family. و اگر داخل امریکا بخواین سفر کنین, then we will talk about that in the next section. خب وقتی که سمستر بعدی شما شروع شد, قسمی که پانتون امریکایی داره در کابل, سمستر بعض پانتونا سمستر بهاری میگوین, بعض وینتر میگوین, it's up to them. اما عموما در جنوری شروع میشه, 15-20 جنوری, فروری, مارچ, اپریل می خلاص میشه. and then summer شما بعض اوقات آپشن دارین که هیچ نگیرین در جریان سمر, می, جون, جولای 3 ماه رخصت باشین, بروین کابل 3 ماه همراه فامیل باشین. و بعض اوقات بعض کسا هستن که میگن که نخواین ما میخوایم پروگرام زودتر تمام شوه, باز آپشن دارن سمر بگیرن, سمر 1 یا سمر 2, 1 یا 2 سابجکت بگیرن, عموما 8 هفته می باشه. باز هم وقت دارین, سمر عموما در ماه جولای تمام میشه, اول جولای یا آخر جون. پس به این معنی که تا آگست که سمستر خزانی بعدیتون شروع میشه, شما باز هم وقت دارین که سفر کنین برای همراه با فامیل بیاین کابل یا دیگه ولایت‌ها. و پوینت آخری که مربوط از این میشه, مربوط یکی از دوستا اینجا پست کرده بودن که regions of the United States و کجا conservative هستن, کجا قدامت پسند هستن. به صورت عموم یک منطقه است به نام بایبل بیلت میگوین, یا کمربند مذهبی از اینا, که او شروع میشه از وست ویرجینیا, نورث کارولاینا, ساوت کارولاینا, جورجیا, الاباما, میسیسیپی, تکساس, لوئیزیانا, کانزاس. اینی استیتایی هستن که اینا به نام بایبل بیلت یاد میشه و عموما اینا مذهبی هستن, قدامت پسند هستن, که مربوط جنوب امریکا و شمال شرقش میشه, بله به نام دیپ ساوت میگوین. اینا مذهبی هستن, دیگه شک نیست. و اما ایالت شمالی به طور مثال نیویورک, پنسیلوانیا, then میشیگان, شیکاگو, ایلینوی, در این منطقه اینا عموما دموکرات هستن و اینا لیبرال هستن. و باز طبعا در وست امریکا که مثلا وست کوست میشه, که that includes California, Oregon, Washington state. Yeah, so these are again liberal states. به صورت عموم نفوس امی چند منطقه که ذکر کردیم. اما شما فرق نمیکنه, شما به تشویش نباشین, شما در شهر که میروین, اگر او در کانزاس باشه یا مثلا در جورجیا باشه, هیچ مشکلی نیست, به خاطر که عموما تا جایی که ما دیدیم پوانتونا ساحش بسیار اوپن مایندد, بسیار مردمای شریف, بسیار مردمای که انسانایی که همراه تماما مثلا کلتورا و مذاهب دنیا دیدن و هیچ مشکلی ندارن, بلکه دوست خوش دارن که از دیگرها بشنون. دیگه ساحه پوانتون یک ساحه اکادمیک می باشه و اصلا این مهم نیست. حتی در ساحه پوانتون ما در شهرهای رفتیم که مثلا در آرکانساس که یکی از most conservative state در امریکا هست و همیشه ریپابلیکن گورنرشان می باشه, اما در ساحه پوانتونشان رفتیم it's such an open society, چرا که اونا ساحه اکادمیک هستن و همراه تماما شاگردان اینترنشنال در تماس هستن, میاین, رفت آمد دارن, so they know و هیچ مشکلی ندارن. دیگه این چیزی است که شما قدر باید که به تشویش نباشین, هیچ مشکل نیست. حتی سفرم میکنین به دیگه نقاط ایالتتون, هیچ مشکل نیست. تماما حقوق شهروندی شما دارین. دو چیزی که شما ندارین, یکی است که شما ووت دادن نمیتونین, در انتخابات امریکا شرکت کردن نمیتونین, و دومی است که شما با فدرال گورنمنت کار کردن نمیتونین. That's it.
apart from these two, you have the same right as an American, as a person who is born and raised in the United States. So I think that include that is what we were talking about in the third point. به فکر من نکته سومی ما می بود. اگر دوستا سوال داشته باشن. Yes. فرشته اسمتی. Bale. I have a question regarding job. You said that if you want, we can work. But as far as I know from friends, they told me that if you work, actually they will deduct that amount or that income of yours from your stipend. So I thought it doesn't make sense if to go and work and then that income is deducted from your stipend. I don't know if that's true. I just wanted to ask if it is so. Yeah, I think that's a very good point. Thank you for raising that point. Yes, they would be, IEE or the Fulbright board, they would be deducting those things, which I forgot to mention, I'm sorry. So if, for example, if they pay you $2,000 per month, okay, let's say, and you make $800 from your work, so they will pay you $1,200 because you get $800 from your salary. But the other thing that you will get is the job experience. So you can always put down on your resume. So again, that's entirely up to you if you want to work. But yes, they will deduct that money from your payment. Right. I just wanted to ask because some people wanted to make some extra money for their savings and all that. So for that reason. Yeah. Well, it's difficult to make extra money without the Fulbright knowing it. Yeah, of course. Yeah, so, okay. Thank you. Yeah. Okay. Said Mansoor. Yes. I had a question regarding the same topic. The terms of appointment that we signed, it says that one of the reasons for termination could be that if you're engaged in unauthorized income-producing activities, right, which kind of states that it kind of implies that you can work, but if you are authorized. And it does not say, however, that the income would be deducted. So, similar question, I just wanted to know what it means, really. Well, I haven't seen the exact wording of the contract, but I think what it means is that if you don't work, work illegally or without them knowing, God forbid, خدا نخواسته بدون از اینکه اونا در جریان باشن شما کار نکنین. That's one point. But usually it's not mentioned that they will deduct from your salary in the contract. I think that's something that you can specifically ask the Fulbright board or the embassy or IIE and they will tell you, okay, از پولی که شما انکم میکنین چقدرش دیدکت میشه و کلش دیدکت میشه. So but yes, they previously they would do that. Okay, از دیگرها چی میکردن از stipendتان رو میگرفت. So that's something. But if you want to make 100% sure برای امی سال شما میتونید که سوال کنید as Fulbright. Yes, Mr. Mansoor. بله مهربانی. The other question was regarding winter courses. Are the winter courses also covered under the grant that we're receiving, or do we have to pay for it separately? نفهمیدم. A winter course, what does it mean? What do you mean? Winter semesters, like summer semesters and winter semesters, if classes are offered and we take those classes, does the grant cover those classes, or do we have to pay? Yes, most of the grants, I have seen people, they have taken winter classes, and it has been covered.
So if you, for example, one of my friend took a winter course in New York City. He was studying in Syracuse University. It was paid. But to make sure you can, before applying for the course, you can ask the point of contact, and then they would make sure for you guys. Thank you. Thank you so much. Okay. سوال دیگه داشته باشیم؟ خانم فرشته. Yes. No, not really. I guess that was a mistake. I'm sorry. It's okay, no problem. Okay. Okay, the last point. خب یک دونه written چی داریم؟ Okay, yes. Go ahead. نشته کرده میگه could you please focus a bit on exams as well? Well, generally exams, they have, it's a little bit different than the exams we have in over there. در افغانستان مثلا مثلا اگر ما سوال چی داریم، امتحان داریم، امتحانای میدترم می باشه. اینجا هم میدترم داره، مربوط به پانتون میشه که اونا پروگرام شان اکادمیکشون چه قسم است. اما عموما وقتی که شما شروع میکنین چی را یک مضمون شروع میکنین و شما یک چیز دارین به نام عموما به نام student contract اون امضا میکنین که به حساب شما پلیجریزم نمیکنین خدا نخواسته. و دو بر شما تقسیم شده که کلاس ورک شما چند فیصد مارک شما می باشه، اساینمنت های شما چند فیصد می باشه، اگزم شما چند فیصد می باشه و پیپرایتان چند می باشه. چرا عموما یک مضمونی که شما میگیرین 16 هفته آخریش فاینال پیپر می باشه. and then بعض اگزم های کوچک داخل چی هم می باشه، داخل سمستر. به طور مثال بر شما میگن پروفسور که روزای ما یک درباره از چپتر 1 الی 5 امتحان داریم و یکی از خوبیایی که اینجا دارن از امتحانایشان مشخص میساده بر شما، مشخص میساده که در کدام پوینت ها می باشه و از کدام چپترها امتحان گرفته میشه. اما آنقدر دارمداره که در افغانستان ما بالای امتحان داریم در اینجا نیست. اینجا پیپرایتان، اساینمنت هایتان اینا کلشان 1/1% جمع میشه به طرف سکور آخریتان یا فاینال سکورتان. بله. Any other question? دیگه چیز نیست از یک خانم فرشته هند باز ریز است نمیفهم. دستشان بالاست نمیفهم. سوال دارن یا؟ اشتباه شدن. Meibachshin, I haven't raised my hand. I think there is a problem. Okay, no problem. It's good to be here, so probably something. Okay, not a big deal. عبدالله خسرو. عبدالله خسرو میربانی. یک سوال در ارتباط به کورس‌ها یاد داشتم که من فکر میکنم بعضی از کورس‌ها رو ما سلکتیو داریم و بعضیش هست که باید مانداتوری رو تعقیب بکنیم. در قسمت کورس‌هایی که به حساب سلکتیو است، آیا ما حتما یک اینستراکتور داریم که در ارتباط برای ما مشوره دهی میتن و یا راهنمایی میکنن؟ ما میخواستم در این مورد اگر که معلومات بدین که به چه ترتیب خواهد بود، آیا بازم نظر به پنجونا یا فرق خواهد کرد یا به چی؟ Yes, شما عموما اکادمیک ادوایزر می داشته باشین یا اکادمیک منتور، نامای مختلف می داشته باشن. اونا بر شما اکادمیک ادوایزر تعیین میشه بر شما و امروز از اونا شما مشوره میکنین هر سمستر که به حساب قبلا. مهمی است که شما عموما کورسایتان قبلا بگیرین، برنامه بریزین که بعض کورس‌ها هست که فول میشه، به طور مثال آخری هفته آخری فول می باشه نمیتونن. So that's something. اما سلکتیو اگر شما متأکد نیستین که به طور مثال کورس ایر انتخاب کنین یا بیره، then you have academic advisor and of course students، شاگردایی که مسئولینی که قبلا هستن بسیار helpful هستن و خصوصا که شما بفهمن که شما اینترنشنال هستین و کمک ضرورت دارین، بسیار کمک میکنن. But your first line would be your academic mentor. تشکر. قابلش نیست. سوال دیگه درباره اکادمیک؟
خب آخری پوینت میریم بالاش آقای عبدالله. ریتس نمیشه. اوکی میریم آخری پوینت که مربوط به ترافلز میشه. اوکی so you have the وقتی که شما میخواین سفر کنین طبعا در جریان سمستر ترم شما بسیار هیچ مشکل است که شما تنها ویکند دارین in the state میتونین travel کنین beyond the state شاید مشکل باشه خصوصا که شما خودتان ترانسپورت نداشته باشین and states are very big کلان است استیت ها و طور مثال اگر ما بخوایم از let's say از کانزاس بخوایم بریم به کلرادو 2 روز تنها درایو میگیره. So the only time you have is between the semester breaks and the summer breaks if you want to. So در اینجا عموما پروازهای داخلی که دورتر می باشه you have the option of either going by plane or going by your own vehicle if you buy one, if you get one, of course. میتونن با چی کنین travel کنین و از نگاه مصرف تیلی که در موتر میندازین و تکت طیاره تقریبا در بسیاری موارد یک چیز می باشن. به طور مثال اگر شما از let's say شما میخواین از فلوریدا بروین به کلرادو which is right in the center of the US it will cost you even more than a plane ticket و خصوصا اگر شما قبلا پروگرامتان برنامه‌ریزی کرده باشین و تکتتان قبلا آنلاین گرفته باشین یک دیل خوب پیدا کرده باشین. به طور مثال شما میخواین از کوست به حساب ویرجینیا یا به حساب از شرق شما بروین به غرب به کالیفرنیا اونجا دوستایتان است. So there is no way that you could drive. It's like 3,500 miles 5,000 کیلومتر است بسیار مشکل است. So you will have to fly. و قبلا اگر میخواین برنامه بریزین تیکتایتون باز میتونین خوب آپشن پیدا کنین خوب دیل پیدا کنین like let's say یک ماه قبل تیکتایتون بوک کنین آنلاین بوک کنین اکسپیدیا است ترافلاسیتی است و هاتوایر بسیار وبسایت است. So that's an option. Traveling between in the states or between the states بعض استیت هایی که بوردر است متوجه باشین. بوردر هدف ما استیت هایی که طرف جنوب است که تکساس، لوئیزیانا، اریزونا اینا هر کدام استیت ها قانون دارن که اگر نزدیک بوردر یا حساب 100 مایل از بوردر دور می باشین باید تماما پیپر ورکتان همراهتان باشه که پاسپورت است I-94 است یا I-20 است هر چیزی که است و آیدی دیگه که دارن. عیناً طرف شمال اگر شما در شمال نیویورک باشین به طور مثال بافالو، راچستر، میشیگان استیتایی که سرحد است همراه کانادا اینجا هم قانون است که شما باید ایمیگریشن استاتستان همراهتان باشه که همون پاسپورت و ویزا و فرم I-20 تان یا هر چیزی که داره. So چرا خدا نخواسته باز چی میشن جرمانه نشوین فاین نشوین and there is like $150 $200 fine that you have to pay because you didn't have your proper ID. اما داخل استیت که شما باشین مشکل نیست. اگر لایسنس گرفتین لرنینگ پرمیت گرفتین یا استودنت آیدی یا موپانتون گرفتین مشکل نیست. that will do everything. اگر شما یک جایی میروین به یک اداره و اونجا فوتو آیدی کار دارن امی آیدیا کافی است. ضرور نیست که پاسپورت شما همراه خود داشته باشین. Then of course بالای travel options هم صحبت کردیم. ترین بسیار کم است اینجا مشکل است. ترین قسمی که در اروپا میگوین ترین زیاد است و در اینجا ترین مشکل است. بس دارین شما آپشن به طور مثال از نیویورک سیتی شما میخواین بروین به بافالو میروین بس دارین پرواز هم دارین. به طور مثال اگر از نیویورک سیتی شما بافالو بیاین پروازتون $200 یک طرفه شود بستان به طور مثال $60 میشه یک طرفه. So that's something that you have to think که کدامش بر شما خوبتر اقتصادی تر است. Yeah, I think these are the points that I wanted to talk about. فلور اوپن میکنیم اگر سوال داشته باشه.
بله دوستا اگر سوال داشته باشن. سوال نداره؟ No, I don't think so. هیچ کس سوال نداره. همه قسم است آقای عبدالله؟ فکر کنم همین قسم شاید باشه. پس خب نه ریتن سوال روان کرده و نه هم کسی چی هند ریز کرده. تنها خانم فرشته هند ریز است. اونها گفتن که مشکل تکنیکی دارن و دیگه او را ایگنور میکنیم. اوکی بسیار خوب. کدام پوینت دیگه به نظر شما که ما مد نظر بحث نکرده باشم شما آقای عبدالله؟ فکر نمیکنم کنم چیز خاص به فکر من نیست. اگر خالد جان کنم چیز ذهنشان باشه. خالد جان دارین امرایی؟ خیلی نیم جان فکر کنم تمام موضوعات کور شد. فکر کنم چیز باقی نمونده. شکر. خب یک پوینت میخواستم بگم دوستایی که میخواین در نیویورک هر جایی بیاین از نگاه هاوسینگ اگر میخواستن من برایشان میتونم کمک کنم یا ایرپورت پیکاپ میخواستن هیچ مشکل نیست انشالله. قبلا در جریان بگذارن انشالله یک چاره میکنیم. اگر آرایتی میایین، بافالو میایین، سیریکیوس میایین و دیگه شهرهای نیویورک. شما زنده باشین. تشکر جان. خانم فرشته ریکوست کردن میگم مایک من میوت کنین و اونم میوت شد. Yeah, I just wanted to thank you for the session. I guess this was really helpful, and I just had one question that according to the registration page, do we have the same session tomorrow and day after too? And is it going to be the same topics that you're going to discuss? Mr. Abdullah, you can answer that question. او دو سشنه که چیسته ما هم تو بخاطر بکاپ گرفتیم. I mean there is no other two sessions, so this must be the only one. Unless they request or people request one more session. But thank you for being part of this. Thank you. This is really I hope it was helpful for everyone and for you. Yep. Thank you. No problem. Thanks. خالد سمدی مهربانی. بله میخواستم یک سوال دیگه داخل کنم. شما میتونید که لیست تمام فولبرایترایی که در امریکا است در هر ایالتی که هست مثل در گروپ سبون جان از سال گذشته را ما شیر کرده بود امروی ما که کی در کدام شهر است و کانتکت ادرسش به می شکل دیگه فولبرایترها را مگر میشه مثلا کانتکت ادرس برای ما روان کن یا در پیج فیسبوک شیر کنین به خاطر که از ما مثلا پانتون ما امتیوز و در اوج یکی از محصلین از سابق درس میخوانه بله به خاطر سلکشن کورس ها میتونه که مرا کمک کنه لیکن من کانتکت ادرس چه پیدا نمیتونم. فکر میکنم خودش هم دی اکتیویت کرده فیسبوک اکانتشه. اگر شما مثلا تو یک داشته باش سهولت داشته باشین که تمام کسایی که فعلا درس میخوانه از این گروپ فولبرایت کانتکت ادرسش همراه در ایالتی که درس میخوانه یا پانتونی شیر کنید در گروپ که ما از استفاده کنیم. خوب سوال است. اگر ما می داشتیم برای شما با اجازه از اونها می بود شیر میکنم 100% من یک چیزی ندارم. پوینتی که شما میتونین تماس بگیرین کابل می باشه که سفارت یا کیاک. بله I believe امید است که کیاک یا سفارت حتمی دارن یا داشته باشن که بله اونا هم شما شیر بسازه. بسیار پوینت خوب است چرا هر استیتی و هر پوینتونی از خود مشخصات و چیزایی می داشته باشن و شما که تماس شوین اونا بهتر بر شما مشخصتر بر شما میتونه جواب بده سوال مشخص شما را. بله بیم از خاطر این سوال کردم که یعنی فعلا پانتونایی که هر کدام مثلا بر ما چی شده شاگردان است که در فعلا هم درس میخوانن خصوصا در قسمت هم سلکشن کورس ها بعضی ادوایزر داره بعضی ادوایزر نداره. مثلا فعلا ادوایزر ما معلوم نیست صرف فورن ادوایزر دارم که در قسمت اکادمیک ما کمک کرده نمیتونه دیگه و ما که میبینیم کانتیجن هم روز به روز پر شده میره صنفا و کپاسیتی صنفا خصوصا کلاس های ماندیتری و
اکثرا پر شده مثلا استادای شاید استادای بهترتر باشه از خاطر اگر این شب بسیار خوب میشه یعنی دیگه دوستان اگر پیشنهاد کنه میشه که برای ما لیست مکمل یا در دسترس قرار بده که ما استفاده کنیم یا امرای که یک تماس شدن امرای سفارت اگر درست است بدونم چیزی براتون 100% چی میکنه مهیا میسازم صحیح تشکر یک دو پوینت دیگه قبل از اینکه دوستا برون فراموش ما شد که از اونجا چی بیارن یا مثلا چیز خود طبعا هر کس از امرای خود میتونن چیزی بیارن اما به نظر من ضرور نیست که شما کالای زمستانی رو زیاد بیارین خدا نخواسته بیکایتون زیاد شود و خصوصا در ایالتایی که اونجا زمستان سرد می داشته باشن چرا شما در امید است بخیر که در خزان میایین یا در آگوست میایین گرم می باشه مشکل نیست در بعض موارد یک چیزی دارن به نام اوتلت مال می باشه در اوتلت مال بسیار ارزان می باشه ملابس و کالا و پوشاک و چیز بسیار ارزان پیدا میتونن بکنین و کوالیتی خوبتر می باشه به طور مثال جمپرای است که مثلا اگر در دیپارتمنت استور $100 باشه اونجا ارزانتر پیدا میشه 50% 60% تخفیف می باشه اینی پوینت هم در نظر بگیریم که اما چیزایی که مثلا اینجا نیست برای خود اگر بیارین مثلا مثال کشمش افغانی ندارین کسی کشمش خور است یا بادام خور است اینجا بادام هست طبعا مشکل نیست یا چای سبز میخواین یا چای میخواین اینجا چای هست اما طبعا 1 کیلو 2 کیلو بیارین مشکل نیست تا وقتی که شما یک دکان مسلمان یا دکان پیدا کنید که اونجا چای سبز یا چیزا فروخته شود قیمت مناسب باشه طبعا در والمارت بادام داره بادام امریکایی است بی‌مزه است و قیمت است نمیفهم 1 کیلوش $20 است اینو میخواستم پوینت و پوینت دومی که میخواستم قبل از اینکه دوستا برون کوشش کنین یک اکتیویتی دیگری داشته باشین به خاطر که خدا نخواسته بعض دوستا را دیدیم افسرده شدن دپرس شدن اینجا آمدن و ایالتی که آمدن اونجا خوش نداشتن یا سرد بوده خب طبیعی است به طور مثال اگر ما سیریکیوز بیایم سیریکیوز یک جای سرد هست yes but that's the university I have been selected and I accepted to be in this university so the point is خدا نخواسته 2 سال افسردگی پیش بروین یا ای که قبول کنیم که یک شهر است و اینجا سرد است اما همینجا هستم برای 2 سال و بر خود یک اکتیویتی پیدا کنین به طور مثال جیم داره جیم بروین دوش میکنین آبازی میکنین بعض پروگرام ها دارن سایکلینگ میکنین hiking میروین روزای ویکند so these are all the things that would help you in achieving a good academic standards okay خب الیاس کاوش خواستن مایک شما میوت شد بله مهربانی تشکر دوباره فرصت دادید یک سوال می‌خواستم بپرسم که آیا کسانی که روی J1 ویزا میباشن اونا امکان است سفر به بیرون از ایالات متحده آمریکا را دارن و یا غیر از کشور خود؟ خب بیرون از آمریکا شما هوایی رفته میتونین جزیره هوایی جزیره است که از کالیفرنیا 5 ساعت سفر است در طیاره بسیار تروپیکال آیلند اف کورس شما دیدین هیچ ویزا کار نداره چیز مثل که داخل آمریکا سفر میکنین امریکن گوام است کربیان بعض آیلند است شما میتونین وبسایت استیت دپارتمنت چک کنین و ببینین J1 ویزا یا ویزی که شما میگیرین با کدام مناطقی که به حساب خارج از 48 استیت یا lower 48 استیت که میگوین میتونن شما سفر کنین بعض اوقات دوستان امرای کارت خود با مکزیکو هم سفر کردن به طور مثال کسایی که در تکساس زندگی میکنن درس میخوانن در نیو مکزیکو در اریزونا اینا رفتن مکزیکو هم رفتن و اما کسی که مثلا بخواد به اروپا و اینا سفر کنه باید به ویزه همون کشور اپلای کنه و آیا سوال مشخصا این بود که اعتبار J1 ویزا میتونه یک پشتوانه یا سپورت تینگ داکیومنت به رزومه باشه که ولی این نفر عملا در امریکا درس میکنه و این فقط میخواد برای مدت کوتاه 10 روز به رخصتی‌هایش یا برای تیپ رخصتی‌ها میخواد که مثلا به یک سفر به اروپا رو دیدن یکی از اقوام یا یکی از آشناهای خود بره پس برگرده آمریکا آیا این تو یک چیز امکان داره یا لزومی است که J1 ویزا میتونه یک پشتوانه سپورت برای گرفتن ویزای بیرون از خاک آمریکا باشه؟
That's something which ideally I would say, yeah, probably it should be یک کمک باشه. But still مربوط به سفارت یا مقلسنگری کشور که شما هستین مربوط از اون میشه که آیا اونا قبول میکنن یا به حساب بر شما ویزا میتن. بعضی دوستا بودن که به حساب در دوران بریک به اروپا اپلای کردن، بعضی ها ویزا گرفتن، بعضی ها نگرفتن. So that's I think entirely up to that سفارت و embassy. But ideally I would say yes. having a US visa and program در اینجا کمکتون باید بکنه در گرفتن ویزای دیگه جای. Okay? Okay, any other question? کسی دیگر سوال دار؟ No. Okay, very good. آقای عبدالله فکر کنم سوال ندارم. فکر نکنم که سوال داشته باشه، فقط به خاطر کلاریفیکیشن بازم میگم همو دو سشن دیگه را که در چی نشان میده او فقط بکاپ بود به خاطر از اینکه فسیلیتاتور کامپیوتر ما بود و کامپیوتر ما اگر که دیسکانکت میشد کل وبینار خلاص میکرد و به شما تانک مسیج روان میشد که وبینار کانکلود شد. او دو دانه دیگه بکاپ که باشه باز سیستم رو چی نمیکنه دیگه. ما رو به خاطر بکاپ استفاده کردیم اگر در صورتی که چی میشد، ولی خوب بود گوش شیطان کرد تا والی که کدام مشکل در اینترنت نبود. دیگه اگر کس چیز فکر نکنم گفتنی داشته باشه دیگه ما از طرف پروفشنال افغان از کلتان تشکری میکنم پارتیسیپیت کردین و از طرف گروپ فول برایت از خود شاه مقصود تشکری میکنم که وقت کشیدن و ایجا بر ما سشن تقدیم کردن. تشکر از همتان و این سشن فکر کنم ریکارد میشم. بله دیگه ما بسیار کوشش نهایی خودم میکنم که بزرگترین فرصت در یوتیوب چنل پروفشنال افغان اپلودش کنم. دیگه کسایی که اگر خواسته باشه چک کنن به خاطر اپدیت میشه چک کنن. لینکش هم در چت چی میکنم کلای روان میکنم. دیگه اگر چیز گفتنی نباشه دیگه فکر کنم باید کانکلود کنیم. تشکر بسیار زیاد از شما آقای عبدالله. بدون کمک شما این سشن نمیشد. آقای خالد حمیدی تشکر بسیار زیاد از شما هم که ارگانایزر شدین و کمک کردین ما را در پیشبرد از اینا. هیچ شکی نیست که بدون کمک شما تکنیکی شما پیش نمی رفتی. یک جان تشکر دوستایی که شرکت کردن همگی. یک جان تشکر. کوشش کنین که در اینجا آمدین شیر کنین اگر مشکلم داشته باشین خدا نخواسته با دوستا. ما بعض اوقات افغانا ما یک عادت داریم که یک مشکل امرای خود نگاه میکنیم. So don't keep it to yourself, share it. میشه با امرای شیر کردن مشکلتان حل شود. اما ما در خدمت هستیم اگر کمک میتونیم در راستای ازی که زندگیتان اینجا خوب باشه و خوب اکادمی گریدز بگیرین، هر چیزی از دست ما بیایه کمکی بیایه میتونیم. تشکر از کل شما. اگر چیز گفتنی ندارین اوقات خوش، خدا حافظتان، کامیاب باشین، ویزا بخیر بگیرین، سفرهای بخیر، خوش داشته باشین.